فصل 7. آرت موسوارد، روزنامه نگار قرن 19 میگوید چیزهایی که نمیدانیم ما را به دردسر نمیاندازد، بلکه چیزهایی که میدانیم برای ما دردسر ایجاد میکند. در واقع مشکل ما همین است. به نظر فرمول جادویی کارآمد است و نتایج هم جای هیچ بحثی باقی نمیگذارد. البته ما هم میخواهیم که همین طور باشد. چه کسی بدش میآید بدون زحمت و با کمک یک فرمول پول زیادی به دست آورد؟ اما آیا واقعا فرمول جادویی کارآمد است؟ تمام آمار و ارقام خوب به نظر می رسند، اما آیا می دانیم از کجا آمدند و یا مهمتر از آن به کجا می روند؟ حتی اگر این فرمول در گذشته عملکرد خوبی داشته، آیا مطمئنیم که در آینده هم عملکرد خوبی خواهد داشت؟ پس قبل از آن که مطالب فصل قبل برای ما دردسر ایجاد کند، بیایید به این پرسش ها پاسخ دهیم. اول اینکه این آمار و ارقام از کجا می آید؟ بررسی گذشته و دستاوردهای آن همیشه بسیار مشکل بوده است. اگرچه یک فرمول رایانه‌ای نتایج نظری مشخصی به ما می دهد، اما اگر در عمل بخوایم این نتایج را به کار ببریم بسیار دشوار خواهد شد. برای مثال ممکن است فرمول جادویی فقط شرکت‌های کوچکی را انتخاب کند که تعداد کمی آن را خریداری کنند. از سوی دیگر این شرکت‌های کوچک معمولاً سهام کمی برای فروش دارند. بنابراین حتی رقابت چند خریدار هم می‌تواند قیمت آن سهام را افزایش دهد. در این صورت این فرمول بر روی کاغذ بسیار خوب عمل می‌کند، اما در عمل نتایج خوبی نخواهد داشت. به همین دلیل شرکت‌های انتخاب شده از طریق فرمول جادویی باید شرکت‌های بزرگی باشند. در فصل قبل با فرمول جادویی 3500 شرکت بزرگ درجه بندی شدند. سپس سهام مورد نظر در آن لیست مشخص شد. حتی کوچکترین شرکت‌های این لیست هم ارزش سهامشان از 50 میلیون دلار بیشتر بود. سهامداران باید سهام این شرکت‌های کوچک را هم با قیمت‌های منطقی بخرند تا موجب افزایش قیمت سهام نشوند. اما حال باید ببینیم در صورتی که شرایط را تغییر دهیم چه اتفاقی خواهد افتاد. خیلی خوب خواهد بود اگر فرمول جادویی برای شرکت‌های بزرگ و کوچک کارایی داشته باشد. در این صورت ایده خرید سهام با قیمت مناسب برای شرکت‌های بزرگ و کوچک کارایی خواهد داشت. پس به جای لیست 3500 عددی از شرکت‌های بزرگ، لیستی 2500 عددی را بررسی خواهیم کرد. ارزش سهام کوچکترین شرکت‌های این لیست حداقل 200 میلیون دلار است. در 17 سال گذشته، یعنی تا دسامبر 2014، فرمول جادویی برای شرکت‌های بزرگ کارایی خوبی داشته است. با خرید 30 سهام انتخاب شده از طریق این فرمول، سالانه 23.7% سود نصیب ما می‌شد. در همان سال‌ها، میانگین سالیانه سود بازار همان شرکت‌ها 12.4% بود. به عبارت دیگر، فرمول جادویی میانگین سود سالانه بازار را دو برابر کرده است. اما بگذارید یک قدم فراتر برویم. خب چه می شود؟ اگر انتخابمان را به 1000 شرکت بزرگ که ارزششان بیش از 1000 میلیون دلار بود محدود می کردیم چه اتفاقی می افتاد؟ فقط سرمایه گذارهای بزرگ می توانند این سهام را بخرند. بسیار خوب، حالا بیایید نگاهی به نتایج بیاندازیم. نتایج نشان می دهد حتی سرمایه گذاران بزرگ هم با پیروی از این فرمول جادویی می توانند سود سالانه خود را دو برابر کنند. اما چطور ممکن است؟ شاید کلکی در کار باشد. زیرا این کار بسیار آسان به نظر می رسد. البته ممکن است هنوز هم مشکلاتی وجود داشته باشد، اما این واقعیت که فرمول جادویی روی کاغذ خوب عمل می کند ولی در عمل کارایی خوبی ندارد یکی از این مشکلات نیست. بنابراین شرکت های انتخاب شده در این فرمول جادویی آنقدر هم کوچک نیستند، اما شاید این فرمول فقط با سهام خاصی خوب عمل می کند و به همین دلیل تصور می کنیم نتایج آن واقعا خوب است. در صورتی که این طور باشد، پس اتکا بر این نتایج حقیقتا خطرناک است. خوشبختانه شانس از عوامل مورد نیاز و مؤثر در فرمول جادویی نیست. طی این 17 سال 30 سهام را در نظر گرفتیم. هر سال سهام مشخصی را انتخاب کردیم. به طور کلی برای هر آزمایش 1500 سهام مختلف انتخاب شد. 3500 سهام بزرگ، 2500 سهام بزرگ و 1000 سهام بزرگ. بعد از اینکه آزمایش‌ها را ادغام کردیم، 4500 لیست فرمول جادویی جداگانه به دست آمد. بنابراین نمیتوان گفت که شانس عامل مهمی است، اما باید مشکل دیگری وجود داشته باشد. اگر با فرمول جادویی بتوان 30 شرکت موفق را که آقای مارکت قصد داشت از شرشان خلاص شود، با قیمت پایین خریداری کرد، بسیار خوب میشد. اما در غیر این صورت چه اتفاقی میافتاد؟ اگر نمیتوانست این شرکت ها را در اختیار ما قرار دهد چه میشد؟ اگر آقای مارکت عاقل میشد و قیمت های پایینی پیشنهاد نمیداد، آن وقت چه؟ اگر این اتفاق رخ دهد، کاملا ما شانسمون از دست خواهیم داد، پس بهتر است بررسی‌های صورت گیرد. در لیست 2500 عددی نظرتون درباره درجه بندی آنها بر حسب فرمول جادویی چیست؟ یا به عبارت دیگر آنها را به ترتیب از بهترین تا بدترین از 1 تا 2500 رتبه بندی کنیم.
به خاطر داشته باشید که این فرمول جادویی به دنبال شرکت‌هایی است که در هر دو لیست بازگشت سرمایه و سود درآمد بالاترین رتبه را داشته باشند. بنابراین شرکت‌هایی که درآمد بالایی دارند و سهامشان با قیمت پایینی به فروش می‌رسد به رتبه 1 نزدیک‌تر بوده و شرکت‌هایی که ضرر می‌کنند و قیمت سهامشان هم بالاست به رتبه 2500 نزدیک‌تر هستند. حالا فرض کنید این 2500 شرکت را به اساس رتبه بندیشان به 10 گروه برابر تقسیم کنیم. به این صورت که گروه 1 250 شرکت برتر با قیمت سهام پایین را نشان می‌دهد. گروه 2 سری 2 250 شرکت برتر. گروه 3 سری 3 250 شرکت برتر و بنابراین گروه 10 250 شرکتی را شامل می شود که از نظر فرمول جادویی شرکت های ضعیف و با قیمت سهام بالا محسوب می شوند. حال فرض کنید اگر این محاسبات را در تمام آن 17 سال به صورت ماهیانه انجام می دادیم چه اتفاقی می افتاد؟ فرض کنید اگر گروه بندی سالانه این شرکت ها و سود آنها را محاسبه کنیم چه اتفاقی می افتد؟ بسیار خوب، به جدول مراجعه کنید. بسیار عالی است. فرمول جادویی فقط برای 30 سهام کارایی ندارد. شرکت‌های با رتبه بالا بهترین عملکرد و شرکت‌ها با رتبه پایین ضعیف‌ترین عملکرد را داشتند. گروه 1 بهتر است از گروه 2، گروه 2 بهتر از گروه 3 و گروه 3 بهتر از گروه 4 است. این روند به همین ترتیب ادامه دارد. گروه 1 برترین شرکت‌های لیست با بیش از 15% سود سالیانه و گروه 10 ضعیف‌ترین شرکت‌های لیست را شکست می‌دهد. این واقعا حیرت انگیز است. در حقیقت به نظر می‌رسد فرمول جادویی می‌تواند آینده را پیش بینی کند. در صورتی که شیوه گروه بندی شرکت‌ها از طریق فرمول جادویی را بدانیم، خواهیم توانست درباره میانگین عملکرد آن شرکت‌ها و نتیجه سرمایه‌گذاری خود پیش بینی‌هایی داشته باشیم. در این صورت حتی اگر به دلایلی نتوانیم 30 سهام برتر فرمول جادویی را بخریم باز هم ضرر نکرده ایم. می توانید 30 سهام دیگر را بخرید. اگر باز هم نشد می توانید 30 سهام دیگر را بخرید. در حقیقت تمام شرکت های موجود در 250 گروه 1 قابل قبولند. در این صورت یکی دیگر از مشکلات ما هم حل خواهد شد. فرمول جادویی بن گراهام را بیاد دارید؟ خرید سهام شرکت‌هایی که شرایط فرمول جادویی را داشتند به نفعتان بود، اما متأسفانه در بازار امروز شرکت‌های کمی هستند که شرایط فرمول جادویی گراهام را داشته باشند. بنابراین فرمول گراهام هم دیگر کارآمد نیست. خوشبختانه فرمول جادویی ما این مشکل را ندارد، زیرا فرمول ما بر پایه درجه بندی شرکت هاست. یعنی همیشه شرکت‌هایی وجود دارند که در جایگاه بالای این رتبه بندی قرار می‌گیرند. در این صورت دیگر به 30 شرکت برتر محدود نخواهیم بود، زیرا شرکت‌های برتری که در گروه 1 قرار دارند موفق عمل می‌کنند. در نتیجه همیشه گزینه‌های بسیاری پیش روی ماست که می‌توانیم یکی از آنها را انتخاب کنیم. شاید هنوز هم نسبت به کارایی این فرمول و رتبه بندی آن شک داشته باشید و هنوز هم مطمئن نباشید که آیا این فرمول جادویی در بازار فعلی هم کارایی دارد یا خیر، اما نتایج کاملاً قانع کننده است، زیرا ثابت می‌کند که این فرمول در گذشته نتایج قابل قبولی داشته است. از کجا بدانیم که در آینده هم نتایج موفقی خواهد داشت؟ بسیار خوب. بعد از مرور خلاصه فصل این موضوع را بیشتر بررسی خواهیم کرد. 1. فرمول جادویی هم برای شرکت‌های کوچک کارایی دارد و هم شرکت‌های بزرگ. 2. این فرمول کاملاً آزمایش شده است، بنابراین نتایج آن تصادفی نیست. 3. این فرمول جادویی شرکت‌ها را بر اساس رتبه‌شان درجه بندی می‌کند. بنابراین همیشه تعدادی سهام با رتبه بالا وجود دارد که می‌توانید از میان آنها سهام مورد نظر خود را انتخاب کنید. این فرمول عملکرد سهام را در آینده به خوبی نشان می‌دهد. 4. در فصل بعدی می‌خواهیم ببینیم که آیا این فرمول در آینده هم نتایج خوبی خواهد داشت یا خیر.